رفقا فداتون بشم. یکی از راه‌های تواضع کردن حضور در دسته عزاداریه. برو تو دسته خیابون سینه بزن، وسط خیابون روزه خون، دکتری، مهندسی، استاد دانشگاهی، بازاری هستی، رئیسی برای خودت، هر کاری هستی، وای میسته روزه خون، بشین رو اسفالت جورهون گریه کردن. دسته عزاداری خیلی مهمه. اینقدر همیشه مثل با کلاس ها عزاداری نکنید، دسته را بندازید، برید تو دسته عزا. حضرت آیت الله العظمی بروجردی همه دوست داشتن دستش رو ببوسن. ایشون میدونید عارفم بودن دیگه، ایشون چشم درد میگیرن اواخر عمر شریفشون، مردم دوست داشتن دست ایشون رو ببوسن، ایشون راه نمیداد. یعنی راه نمیداد. خب نمیشه که همه بیان آقا 24 ساعت دست ایشون رو ببوسن که نمیشه. بعد میومد دنبال دسته عزاداری، خاک قدم‌های دسته عزاداری رو برداشت گذاشت رو چشمش شفا پیدا کرد. خاک پای همون مردمی که میخوان دست آقا رو ببوسن، رفته تو دسته عزاداری، خاک کف پاش تبرک میشه. حضرت امام میفرمود اگه بنا بود زیر سقف بشینه زیارت عاشورا بخونه، 100 لعن و 100 صلوات تسبیح بگردونه، اسلام حفظ نمیشه. مکتب هیاهو میخواد. رفتی هیئت نوحه جواب بدی ها، وقت نکنه نوحه جواب ندی، قیافه نگیری، سر صدا کن. الهی دورش بگردم حسین دشمنانش اینقدر سر صدا میکردن و عاشورا نمیذاشتن صداش برسه به کسی. نوحه جواب میدن رجزه. امیری حسینون و نعم الامیری، اینا رجزه. رجز بخون، نباشه با سکوت بزرگوارانه برای حسین اشک بریزی. کسی تو مکتب حسین بزرگ نیست، همه خاک کفه باشن. علامه بحرالعلوم بود یا کدومی که از علمای بزرگوار بود، با اطرافیانش همه ایستاده بودن. این دفعه بین الحرمین داشتن میدویدن، مردم عاشورا شلوغ بود، یه دفعه همه رو ول کرد، شروع کرد دویدن. بعد گفتن شما آخه بزرگی، مرجع تقلیدی. گفت وقتی دیدم حجت ابن الحسن العسکری دارن میدوئن، من چیکار کنم؟ دسته عزاداری خیلی مهمه. دسته را بندازن، سر صدا کن، دسته را بندازن، سر صدا.